سلام، به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. اگه دوست دارین آموزش درست کردن این کیک ساده وانیلی رو که فوق‌العاده اسفنجی و خوشمزه است ببینیم، با من همراه باشید. یک کیک خوشمزه و نرم و لطیف که هم میتونین با همزن دستی، هم با چنگال و هم با همزن برقی تهیه‌اش کنید. مواد لازم: آرد 2 پیمانه، تخم مرغ 3 عدد، شکر 1 پیمانه، شیر 1 پیمانه، روغن 1/2 پیمانه، بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری و وانیل نوک قاشق چایخوری. نکته‌ای که در مورد مواد هست اینه که حدود نیم ساعت یا 45 دقیقه قبل اینکه درست کردن کیک رو شروع کنیم حتما باید بذارید موادتون خارج یخچال بمونن. و اینکه به جای پیمونه میتونید از یه لیوان فرانسوی دسته‌دار استفاده کنید. برای شروع کار اول بیکینگ پودر رو با آرد کاملا مخلوط میکنیم. حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 2 بار الک میکنیم. این مرحله رو حتما انجام بدین چون الک کردن آرد خیلی مهمه و یکی از لازم‌ترین مراحل برای تهیه یک کیک با کیفیت و پوکه. خب حالا داخل یک کاسه 3 تا تخم مرغ رو میشکنیم. بهش 1 پیمانه شکر، و اندازه نوک قاشق چایخوری وانیل رو اضافه میکنیم و با همزن دستی یا چنگال و یا همزن برقی حدود 5 یا 6 دقیقه هم میزنیم تا زمانی که رنگش کاملا روشن و کرم رنگ شه و حالت کشدار داشته باشه مخلوطمون. هم زدن تخم مرغ و شکر خیلی مهمه و از اصلی ترین نکات برای تهیه یک کیک با کیفیته. پس این مرحله رو خوب و با دقت انجام بدید. اگه بدون همزن برقی مچ دستتون اذیت میشه میتونید به این شکل مواد رو هم بزنید. هم راحت تره و هم خیلی سریعتر جواب میده. از این مرحله تا آخرین مرحله تهیه کیک سعی کنید همه هم زدن و مخلوط کردن رو توی جهت انجام بدید و مواد رو تو جهت‌های مختلف مخلوط نکنید. حتی با این روشی که گفتم اگه دقت کنید من سعی میکنم همزن رو تو جهت عقربه ساعت دور ظرف بگردونم. خب موادم به این حالت رسید و آماده است. بهش 1 پیمونه شیر، و نصف پیمونه روغن اضافه میکنم و با سرعت نرمال خوب هم میزنم تا موادم کاملا مخلوط شن. دوستای عزیزم اگه که تا اینجای ویدیو رو دیدین لایک و سابسکرایب یادتون نره. حالا مخلوط آرد و بیکینگ پودر که قبلا 2 بار الک کردیم طی چند مرحله کم کم الک میکنیم و به موادمون اضافه میکنیم. و به صورت دورانی هم میزنیم. در حدی هم بزنیم که آرد کاملا مخلوط شه و گوله گوله نمونه. اما بیش از حد نباید هم زدن آرد رو ادامه بدیم. فقط در حدی که آرد کامل با مواد مخلوط شه. بهتره برای مخلوط کردن آرد با مواد از قاشق فلزی یا همزن استفاده نکنید.
خب مایه کیکمون حاضره. من میخوام برای این کیک از یه قالب 18 سانتی با ارتفاع 6.5 سانت استفاده کنم. کف ظرفم یه مقدار خیلی کم روغن میریزم و ظرف رو چرب میکنم. برای کیک اسفنجی بهتره کف قالب و حدود 1 سانتیمتر از پایین دیواره رو چرب کنید و دیوارها رو زیاد چرب نکنید تا کیکتون خوب پف کنه. حالا کاغذ روغنی رو که قبلا به ابعاد قالبم برش زدم ته قالب میندازم و روی کاغذ رو چرب نمی کنم دیگه. حواستون باشه که برای چرب کردن قالب از روغن زیادی استفاده نکنید چون باعث میشه که کیکتون کمتر پف کنه. این همون قالب کیکی که با هم تو ویدیوی آنباکسینگ و دیجیکالا آنباکسش کردیم. لینکش رو این بالا میذارم، اگه دوست داشتین میتونین به این ویدیوش رو ببینید. بهتره که قالب رو قبل شروع کار آماده کنی تا بین آماده کردن مایه کیک و گذاشتنش داخل فر زیاد وقفه نیفته. حالا مایه کیک رو میریزم دقیقا مرکز قالب و اجازه میدم خودش پخش شه. بهتره از قالبی استفاده کنین که حدود 2/3 قالب پر شه و 1/3 قالب خالی بمونه. حالا اینو چند بار آروم به سطح صاف بکوبین تا حبابای کیکمون از بین برن. خب حالا میره داخل فری که 15 دقیقه قبل با دمای 175 درجه گرمش کردیم به مدت 50 دقیقه الی 1 ساعت. این زمان کاملا بستگی به فرتون داره. من حواستون باشه که قبل 30 یا 40 دقیقه به هیچ عنوان در فر رو باز نکنید چون باعث میشه که پف کیکتون بخوابه. برای اینکه متوجه شین کیک کامل پخته یا نه میتونین بعد اینکه روی کیک طلایی شد از سیخ چوبی یا خلال دندون استفاده کنید و داخل کیک فرو کنید. اگه تمیز بیرون اومد یعنی کیک حاضره. بعد اینکه کیک رو از فر بیرون آوردین اجازه بدین از داغی بیفته و بعد از قالب خارجش کنین چون امکان داره کیکتون نصف شه. عالیه، این کیک خیلی خوش‌طعم و اسفنجی و پوکه و برای عصرونه خیلی مناسبه. حتی میتونین برای مناسبت‌های مختلف تزیینش کنین و از خوردنش لذت ببرین. بعد اینکه کیک رو از قالب خارج کردین برش بزنین تا کیکتون خمیر نشه. عزیزای من ممنون که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین خوشحال میشم که لایکش کنین و کانالمو سابسکرایب کنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.